درود رفقا، حالتون چطوره؟ خیلی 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 خوشحالم از اینکه توی یک ماه، در واقع کمتر از یک ماه، توی 29 روز چنل من به 1000 سابسکرایبر رسید و در حال حاضر که دارم ویدیو رو رکورد میکنم دنبال کننده های من بالای 1200 نفرن و این واقعا این فوق العاده است. این فوق العاده است. امیزینگ. خیلی خوشحالم. خیلی خوشحالم. الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم دقیقاً 30 روز پیش همین تایم همین موقع اولین ویدیو چنل رو ضبط کردم که لینکش این بالا میاد که یک کوچولو خودم رو معرفی کردم و توی اون ویدیو اگه ندیدید خب حالا اگه دوست داشتید برید ببینید. توی ویدیو اشاره کردم که قبلا چنل داشتم، چنل قبلیمو پاک کردم و البته خیلی هستن که میومدن کامنت میذاشتن توی ویدیوی کوتاهم که محمد کرف تویی؟ محمد کرف چنل قبلیمه، برای کسی که در جریان نیستن. خب این خیلی خفن بود و خیلی واسه من جالب بود. منی که یه چنل رو از حال بدم، از حالا افسردگی بشه گفت، پاکش کردم چنل و ویدیوهاشو و دوباره شروع کردم به ویدیو گذاشتن و الان دوباره توی یک ماه به بالای 1000 سابسکرایبر رسیدیم. میتونم بهتون قول بدم که منتظر ویدیوی خفن‌تر باشید. به زودی ویدیوهای خیلی خفن‌تر میاد. بریم برای 10000 تایی شدن. میدونم لقمه بزرگیه، هدف بزرگیه، خیلی بزرگ. 10000 تایی برای من که چند قبلی هم نزدیک 6000 سابسکرایبر داشت، ولی الان هدف گذاشتم که برسیم به 10000 سابسکرایبر و بتره کنیم. دمتون گرم که هستید، که منو دنبال کردید. توی این ویدیو کوتاه فقط خواستم از همتون تشکر کنم و این خوشحالیمو باهاتون به اشتراک بذارم. دمتون گرم، عشق منی، تاج سرید. منتظر ویدیوی خفن باشید. فعلا خدا نگهدار.